از بعضی از فضاهای موجود از جمله پارک‌های جنگلی و بوستان‌هایی که امکان تردد وجود داره و امکان تلقیح واکسن به شکل خودرویی بار جدید ترافیکی برای منطقه ایجاد نکنه، مثل سرخ‌حصار که امروز اولین ایستگاه افتتاح شده در این زمینه خواهد بود. ان شاءالله بتوانیم با یک کار مشترک با شهرداری انجام بدیم از فضاهای به خصوص غیر مسقف باز که امکان تردد خودرو وجود داره صورت بگیره که افراد مسن که امکان مراجعه مستقیم رو ندارن و بعد در خودرو مستقر باشن واکسیناتورهای عزیز ما در خودرو مستقر میشن انجام میشه. اگه مراجعه فرمایشین از ابتدای وارد شدن به این پارک یک سه تا ایستگاه تعبیه شده، ایستگاه اول که ایستگاه شناسایی است، یعنی افرادی که به هر حال با کارت ملی و مشخصات سجلیشون از مواردی هستی اولویت داره واکسیناسیون اصلا وارد خواهند شد. در مرحله دوم در واقع اون مراتب رجیستری یا ثبت انجام شده و در ایستگاه سوم که اینجا هستش در واقع تلقیح واکسن توسط واکسیناتورهای مجرب ما در حوزه بهداشت انجام میشه و بعد از اینجا در واقع به منطقه میرن که پزشک مستقر هست برای اینکه در چند دقیقه اول برای تلقیح واکسن عوارض متلاطم رو بررسی کنه. من جا داره که واقعا از شهردار محترم منطقه 13 به طور ویژه تشکر کنم که لطف کردن و این شرایط رو برای ما فراهم کردن، از همه مسئولین محترم منطقه 13 شهری مرکزان در بسیج سپاه شهرداری نیروی انتظامی هم تشکر ویژه دارم که اولین ایستگاه در واقع خودروی در تهران رو اندازی کردن، میتونه یک الگوی کاملا موفق برای سایر مناطق شهری باشه، ان شاءالله بتونیم ازش استفاده کنیم. ما در تهران حدود 670 هزار نفر در مجموع تهران استان تهران داریم که افراد بالای 60 سال هستند. مجموع افرادی که ما در تهران داریم و بالای 80 سال هستن حدود 75 هزار نفر ما پیش بینی میکنیم یه وجود دارن. خوشبختانه با توجه به اینکه تعدادی از افرادی که قبلا در سامانهای ثبتی ما در حوزه سلامت ثبت نشده بودن بار اندازی سامانه سلامت دات جی او وی دات آی آری که دیروز به صورت رسمی در کشور افتتاح شد، دیروز ساعت 4 بعد از ظهر به مدار پیوست، برای افرادی که از متولدین سال 1320 به بالاتر به قبل هستن در اینجا وارد میشن، بر اساس منطقه جغرافیایی مراقبین سلامت ما با اینها تماس خواهند گرفت و محل تلقی رو برای اونها در روزهای آتی فراهم کردیم. بنابراین اصلا جای نگرانی وجود نداره، همونطور که بارها اعلام کردیم برای تمام گروه های بیماران خاص، گروه های ارائه دهندگان خدمات پزشکی و افراد گروه های سنی بالای 80 سال واکسنی براشون در نظر گرفته سهمی اختصاصی برای اونها خواهد بود. مطلقا این نیست که اگه امروز به هر حال تلقی براشون صورت گرفته اینها محسوب بشن، اینها کماکان در سهمیه تلقی واکسن قرار خواهند داشت و این مسئله حل شد. دیروز جلسه خیلی خوبی رو در من 4 مجموعه‌ای که مقدمتر و پیشروتر در حوزه واکسن داخلی هستن خدمت های رئیس جمهور بودیم، ایشون هم برای دستورات لازم رو برای تسریع در فرآیند واکسیناسیون داخلی خواهد داشت. من فکر می‌کنم انشالله ما در حوزه ورود واکسن های داخلی و پایان مطالعات مربوطه که به خوبی داره با دقت انجام شده در حوزه کارآزمایی بالینی انشالله از اواسط خرداد به بعد خبرهای خیلی خوبی رو مردم خواهند شنید. در حوزه واردات واکسن هم با تلاشی که وزیر محترم بهداشت در روزهای اخیر انجام داده به نظر میسه خبرهای خوشی در راه خواهد بود و برابر این گروه های پرخطر ما که به خصوص افراد گروه های مسن در زمره گروه هستن انجام خواهد شد. بعد از گروه 80 سال طبیعتا با اعلامی که وزارت بهداشت اعلام خواهد کرد ما سراغ گروه های 75 تا 80 سال خواهیم رفت. البته گروه 75 تا 80 سال در ایران میزانش کمتر از گروه بالای 80 سال هست. ما در کشور حدود 1,450,000 نفر داریم که بالای 80 سال هست. گروه بین 75 تا 80 سال ما مقدار کمتر هست، بین حدود 960 هزار نفر در کشور هست که به هر حال طبیعتاً سهم قابل توجهی رو در تهران هم داشت. کثیرترین گروه ما که خوشبختانه فعلا زمان داریم برای تلقی واکسن در اونها گروه در واقع سنی بین 30 تا 35 سال ماست که حدود 9 میلیون 700 هزار نفر در کل کشور و جمله تهران هستن. بنابراین به نظر میرسه که با فرایندی که از این بعد جلو خواهد رفت به خصوص که ما گروه سنی بعدی اون بالای 60 سال بجز گروه سنی 60 تا 65 سال که 2,500,000 نفر خواهد بود بقیه گروه ها تعدادشون کمتر خواهد شد، بنابراین فرایند تلقی واکسن حتما شتاب بیشتری خواهد گرفت. پیش بینی من است که در هفته آتی به شدت از میزان ازدحام کم خواهد شد. باز هم درخواست من است که مردم از مراجعه مستقیم به مراکز جامعه سلامت خودداری کنن. قطعا افرادی که در سامانه سلامت .tgov.ir در روز گذشته ثبت نام کردن مراقبین سلامت در کشور از جمله در تهران باشون تماس خواهند گرفت. خوشبختانه اقبال خوبی در کشور نسبت به این سامانه از دیروز صورت گرفته. تا حدود ساعت 1:30 بعد از ظهر امروز بیش از 35 هزار نفر از مردم به صورت برخط در کشور به این سامانه ملحق شدن. سینوفارم تاییدیه WHO هم داره، نگران نباشید. ممکنه یه کوچولو توی موضع تزریق
احساس درد و سنگینی داشته باشین. احتمال داره از شب تب بکنن، حتما استامینوفن بهشون بدید. نه ساده کدئین. چرا؟ بسم الله. بابا جان روشو نگه دار. سلام. ماشین سرکار میاد. الان فعلا با